شیر بی زحمت صفحه رو شیر کن و بریم اول تیبل رو نظرم بگیم که با HTML چجوری میتونیم پیاده سازیش کنیم. فقط تمثیل خاصی استفاده کنیم، یه بوردر هم بذار، یه قابل دیدن باشه و بعدش بریم بحث اینلاین بلاک رو بگیم. من فایل HTML رو ساختم. حالا میخوایم که یه دونه تیبل رو با هم دیگه بسازم. تیبل که میخوایم بسازیم یه دونه تگ بازو بسته کلی تیبل داره. بعد عکس رو هم خیلی هم میان با صفحات HTML رو با همین تیبل یعنی کلش رو میسازن که خیلی کار درستی نیست. فقط مثلا برای جداول مثل جدول قیمت یا لیست فاکتورها یا لیستی از مثلا اطلاعات بهتر تیبل استفاده کنیم که کل صفحه HTML با تیبل ببریم جلو، خیلی کار پسندیده ای نیست. آره خیلی جلوی چیز رو میگیره. چیا؟ هم ریسپانسیو بودن و اینکه خیلی شلوغ میکنه. خب همونطور که میبینید به عنوان مثال این تقریبا یه تیبلی مثل تیبلی که ما داریم. اینجا تو نمونه‌ای که گذاشته خب یه دونه تگ بازو بسته تیبل داره و داخل اون یه تگی داره به اسم TR که تقریبا این R مخفف ران میشه که اومده اینجا ستون اصلی شو که حالا کمپانی کانترکت و کانتری هست اون نیماش اینجا گذاشته و داخل TR هم یه دونه تگ TH که توی TH میاد حالا اون نوشته ها رو هدر رو در میذاره. درست. حالا ما دقیقاً بعد الان اگه نگاه کنید فرق این با این تیکه اینه که این با TH شروع شده و این با TD. TH برای همون هده و TD هم برای اون زیر مجموعه دیتا شده که اگه تو نمایش هم نگاه کنید این TH خودش تشخیص داده و یه خود بولترش کرده و اگه اینجا مثلا یه دونه دیگه اضافه کنه اینجا خودش به صورت اتوماتیک یه دونه دیگه خودش اینجا یه ستون اضافه میکنه. لازم نیست که CSS اضافه‌ای بزنید. حالا ما میایم اینجا دقیقا همین حرکت رو یه دونه TR میزنیم که حالا ردیفمون رو مشخص کنیم. بعد داخل این یه دونه TH میذاریم. خب تایتل اولیمون رو پد اولی که نیمه. بعد من همینو کپی میکنم 3 بار چون 3 تا ستون داریم و یکیش میشه جاب تایتل و بعدی هم ایمیل آدرس. قسمت بعدی حالا میشه اون دیتا های هر ستون که میان اینجا دوباره یه دونه TR دیگه من تعریف میکنم و داخل TR این دفعه TD میزنم چون این زیر مجموعه مثلا هر کدوم از این اداست و بعد به ترتیب مثلا من اگه این TD رو میذارم این خودش پیش‌فرض میبره زیر مجموعه TH اولی. من اینجا تا 3 بار رو تکرار میکنم و همینجوری دیتایی هم حالا همین رو برای 2 سطر دیگه هم یه سیو میگیری شبین تا اینجا ببینیم چی شده؟ همینجا یه سیو بگیر یا دارم بگیرین چی شده؟ اینجا این الان شمای کلیه تیبل مونه. حالا برای اینکه بدون CSS بزنیم میتونیم با CSS اینا
یه CSS ساده بوردر رو بهشون بدیم. باشه. میام اینجا من یه دونه فایل میسازم style.css و وقتی اینو ساختیم یه لینک اول میدیم بهتره که همیشه حالا یه کلاسی بدیم، ولی حالا برای اینکه کارمون سریعتر راه بیفته رو همین تگامو استایلمون میدیم، اوردر میدیم. میخوایم که یه پیکسل بیتسش باشه، سالید هم باشه و رنگ مشکی. این رو سیو میگیریم. این شد حالا بوردر کلی. حالا برای هر سطر هم میتونیم یه چیزی بزنیم. مثلا برای تی آر میگم که هر تی آر بوردر باتر میدم این دفعه بهشون. آره میتونی بوردر کلی هم بدی. آره ولی خب چون اصلیش داره خود بوردر تیبل، چپ و راست رو اینجوری نمیده. باتر میدم. جان؟ اینجوری به چپ و راستش بوردر نمیده. من الان دارم به آخر ردیفا میدم. اوکی. این دفعه اینم یه پیکسل سالید و رنگ مشکی. یه اجرا دوباره میگیریم. هیچ اتفاقی نیفتاد. اینجا تی آر خب اینو گرفته ولی چیز نکرد. این امکان مثلا این بوده. خب یه پیکسل سالید و به TH اصابت بدیم. من به TH دادم. آره. این مثلا نمونه سادش. حالا برای اینکه خیلی هم برام نشست کنم میتونم یه پدینگ ساده اینجا بهش بدم. مثلا 2 پیکسل که از داخل یه فاصله ای بگیرم. خوش. بیشتر رو کنم میتونم بکنم. خب بعد حالا به عنوان مثال چون میخوام این تیدیان بگیره و استایلش با این یکی میتونم اینجا یه دونه و بذارم و بگم خب تیدیارم به همین استایل رو بهشون بده. همونطور که میبینی همون رو بذارم تا من اینجا رو تنگیخش داده بودم. اینجا رو هم 8 پیکسل میکنم. الان اینجوری هم به TH و هم TD کل مشخصات CSS رو داریم. یعنی بخوایم چند تا حالا element یا چند تا کلاس یا چند تا در واقع آیدی رو با هم تست کنیم یه نوع میذاریم و الان هم به TH هم به TD این استایل رو در واقع داره میده. درست. ادامه‌شو میشه ببینیم. حالا میخوام که همین دیتا رو برای چند نفر دیگه هم ما تکرار کنیم. این رو تکرار میکنیم. حالا میتونیم اسمای اینجا رو تغییر بدیم. یه اجرا میگیریم و همونطور که میبینیم به تعداد اون چیزایی که به اون ردیفایی که اضافه کردیم یه ردیف هم اینجا اضافه شده. حالا بر فرض مثال میگیم که حالا یه ایج هم
مثلا اضافه شده. اینجا قشنگ اضافه میشه، ولی چون زیر مجموعه توی تیدی براش نیومده اینجا خالی میمونه. ما میتونیم بیایم اینجا برای تیدی هم برای ایچ هم یه دونه ستون برای هر کدوم از ردیف رو بزنیم. همونطور که میبینید به ازای هر کدوم از اونا توی هر تیاری که یه دونه تیدی رو اضافه میکنه خودش اتوماتیک اد میکنه. خیلی ممنون. به نظرم تا اینجا برای تیبل بسه دیگه. جزئیات بیشتر لازم داریم؟ چرا به نظره؟ جزئیات بیشتر هم اکثرا حالا توی خروجی اینا اکثرا از لایبرری مثل بوت استرپ استفاده میکنن که چون مثلا میگن که خب برای اینکه خانه باشه تیبل مثلا یکی درمی و رنگیش کن مثلا. آره بحث ریسپانسیویتی میرسیم به جلسه‌های هفتم هشتم میرسیم. یا مثلا ریسپانسیو که خیلی مهمه با اون خیلی راحت تره، ولی حالت کلیش همین اوکیه. خب بریم به نظرم چیز رو ادامه بدیم. اون اینلاین و بلاک و در واقع اسپن اینا رو توضیح بدیم. این جلسه به نظر میخوایم بیشتر بریم سنگین میشه. حالا قسمت بعدی رو چی بریم؟ بحث دیو و اسپن رو بریم، بحث اینلاین و بلاک. الان خب سافکس رو داریم دیگه، درسته؟ تفاوت میخوایم پی و دیو بگیم که به صورت کل فاکس رو میگیرن و حالا اسپن که در واقع میتونه تگش بین تگ دیگه باشه. آره درست. خب حالا ما مثلا اگه بخوایم هلو ورد رو که توی یه سطر ساخته بیاریم یا از تگ دیو استفاده میکنیم یا از تگ پی. چرا؟ چون الان توی این خط این کاملا یه سطر رو کاملا گرفته و تگ دیو و پی به صورت پیش‌فرض و به صورت عادی کلا یه سطر کامل میگیره. بخوایم حالا ببینیم، من مثلا اینجا یه دونه دیو میذارم و اینجا میرسم مثلا سلام یه دونه هم این زیر تگ پی میذارم. یه بردن هم شاید بذاری کامل تشخیص بشه دیدش. آره اونم الان توی استایلش میدم و میتونم حالا استایل یا اینجا بدم. آره همینجا بدن، خیلی پرفورمنس برام مهم نیست. یه پیکسل سالی رنگش حالا من دفعه یکی رو سبزش یه ران میگیری ببینیم. آره خب این حالت اجرای ماه. حالا اگه بخوام بزرگترش هم کنم همونطور که میبینیم کاملا صفحه رو گرفته به صورت کامل. حالا من میام یه دونه تگ اسپن میذارم. همینطور که میبینیم اسپن اشتباه نکنم ولی خب اسپن دقیقا همون تیکیه که متن دقیقا اندازه خود متن جای صفحه رو میگیره. جاهایی که مثلا توی متنی شما میخواید که به عنوان مثال یه متن دارید یه تگ پی مثلا میذارم اینجا متن دارم
چه مثلا همین بذار توی جمله بعد این هلو فرام اسپن رو بولدش کن. میخوام آره همین کار کنم. مثلا یه ایموجی مثلا بخوام بزنم اینجا، یعنی همین کاری که آره همین بذار. یه تک اسپن میذارم و متن رو اینجا میذارم و فرقی داره. مثلا میخوام بگم که این استایلش متفاوته و بولدم است، کالرش اینه و فونت ویت هم مثلا متفاوته. رو سیو میدونیم. اینطوری که میبینین الان هلو فرام اما عادیه، ولی اسپن رنگش متفاوت شده و اگه نگاه کنید وزن این فونت با این متفاوت. اگه نگاه کنید اسپن بولتر شده. عالی. و حالا مثلا بعدش هم میتونید حالا متن دیگه یه رو هم بذارید که همه عادی الان میذاره. دقیقا همین. مرسی شبه. خواهش میکنم.